سلام خدمت تک شما پاورکابای عزیز. امروز اومدیم خدمتتون با پره‌بندی انواع طوقه ها. امروز میخوایم طوقه سایز 20 دوچرخه، یه طوقه‌ای که 28 تا سیم پره داره که سیم پره‌هاش اینجاست، همه رو آماده سازی کردیم که به شما نشون بدیم. حالا این طوقه سایز 20 دوستان، ما طوقه های سایز بزرگتر هم داریم، سایز 28 و سایز 29 حتی که 28 پره باشن، 32 پره، 36 پره، همه مدل هست. دوچرخه‌های بچگونه حتی 20 پره هم ما داریم که 10 تا این طرف 10 تا این طرف میشه 20 پره. دوستان دقت کرده باشید این قسمت رو، این توپی دوست عزیزمون ترکیده. خب یعنی کلا کاسهش آسیب دیده و کاسه های این توپی های بچگونه کلا قابل تعویض نیست. توی دوچرخه‌های سایز بزرگتر هم همین دوستان. خیلی اوقات شما ساچمه هاتون کچل میکنه، خب و مهره های گیوتون هم کچل میکنه و موقعی که شما این دوتا رو عوض نمیکنید آسیب میزنه به کاسه. خیلی از دوستان هستن که کاسه ها رو عوض میکنن ولی خب در نهایت اون چیزی که دلشون بخواد نیست یا این توپی فابریک در نمیاد. حالا کاسه چه مدلیه؟ کاسه دقیقا همینه که اینجا شما دارید میبینید. دقت کنید ساچمه و گیو داخلش داره میچرخه. شما وقتی ساچمه کچل میکنه به گیو آسیب میزنه و در نهایت کاسه رو خراب میکنه. کاسه هم که دیگه حالت لبه نیمگرد داره که توی کلیپ قبلی که این بالا براتون میذارمش میتونید کلیپ کاملش رو ببینید، نحوه کار کردن اینا. شما وقتی کاستون خراب میشه دوستان دیگه نرید کاسه عوض کنید، یعنی پول الکی دارید تقریبا. کل توپی رو عوض کنید به شرط اینکه توپی رو عوض کنید که دایره طوقتون سالم باشه. حالا ما بریم سراغ پره بندی. ما اینجا یه دونه توپی داریم شما یه طرف انتخاب میکنید، تفاوتی نداره که کدوم طرف. سیم پره یکی در میون، دوستان اگر توپیتون خراب میشه یه نکته رو حتما باید بهتون بگم. تو دوچرخه‌های سایز بزرگ و حتی دوچرخه‌های دنده‌ای شما باید حتما تعداد این سوراخ‌ها رو بشمارید و وقتی وارد بازار میشید به اون فروشنده باید بگید که آقا چند سوراخ من توپی میخوام و آیا توپی خودرو کشویی سوار میشه روش، رو توپی عقب رو دارم میگم، توپی خودرو کشویی روش سوار میشه یا نه خودروی مثلا پیچی روش سوار میشه یا اینکه حتی دیسک یا لقمه. شما اگه یکی این اطلاعات رو غلط به اون فروشنده بدید و دوچرخه‌تون دیسکی باشه برید براش لقمه بگید، دقیقاً مثل همینه، جای نصب دیسک رو روش نداره و مجبور میشید دوباره ببرید پس برید و دوباره این همین کاری که بهتون بگم رو بیفایده است و دوباره باید بازش کنید و روی توپ جدید ببندید. پس حواستون رو خیلی جمع کنید. دقت کرده باشید ما اینجا یکی در میون سیم پره ها رو رد کردیم. این سیم پره ها رو که رد میکنید میاد سراغ دایره طوقه. اینجا رو نگاه کنید دوستان، سوراخ ها یکی در میونه. خب یکی اون سمته و یکی این سمته. شما یک طرف رو انتخاب میکنید. اگر قراره این طرف رو انتخاب بکنید پس خیلی حواستون جمع باشه که اشتباه نبندید. اگه سیم پره رو روی سوراخ اون سمتی این سمتی ببندید، سوراخی که متمایل به این سمته، خب شما اشتباه کردید و کلا تابگیریتون یه مرحله طاقت فرسا براتون میشه. پس سعی کنید اگر توپی قراره به این سمت بسته بشه سیم پره های این سمتی رو انتخاب کنید نه سیم پره های اون سمتی. ما شروع میکنیم به بستن. خب اینجا ما یه سوراخ در میون داخل سوراخ‌های توپی رد کردیم. خب اینجا باید 3 تا بشماریم، 1 و 2 3. بعد میایم روی سوراخ 4 میبندیمش. حتما باید 3 تا فضای خالی بینش باشه دوستان. دوباره میشماریم 1 و 2 3. میریم روی 4 میبندیمش. دوباره سیم پره بعدی 1 و 2 3 میاد روی 4 بسته میشه. دوباره 1 و 2 3. دوباره سیم پره
روی سرپره چهارمی. دوباره این هم همینطور. یک و دو سه، این هم چهارمی. خب دوستان دقت کنید اینجا در نهایت بین تمامی سیم پره ها خب باید 3 تا سیم پره باشه، 3 تا سرپره باید باشه، 3 تا فضای خالی واسه نصب سیم پره های بعدی. حالا این سیم پره رو در خودش میشه این شکلی افتاد و این شکلی، تفاوتی نداره و هر شکلی که این توپی میخواد ابتدای کار وایسه. حالا میخوام برم سراغ یه نکته دیگه واسه دوستانی که تازه کار هستن و میخوان سیم پره و پره بندی رو یاد بگیرن. توصیه بهتون میکنم قبل از اینکه سیم پره ها رو از روی طوقه قدیمی باز کنید این قسمت رو بشمارید. نگاه کنید، من الان اینو میذارم پایین. این قسمت رو بشمارید. اینجا رو دوستان خیلی دقت کنید. این دو تا سیم پره که یکیش به صورت تو رفتگی داره، خب سرپره اینجاست و یکیش هم از اون سمت اومده بیرون. این سیم پره که اینجاست، اینجا به صورت ایکس شده، خب شما باید فاصله‌شو بشماری. خب که روی طوقه بعدی هم همونجوری نصبش کنین که دیگه اذیت نشه، چون اینا سیستم‌های متفاوتی داره. خب سیستم 6 تایی، سیستم 10 تایی، سیستم 13 تایی، هر طوقه‌ای به نوبه خودش بسته میشه. شما الان این قسمت رو که میای میشماری 1 و 2 3 و 4 و 5 و روی ششمین سوراخ سیم پره X باید بسته بشه. خب از توی سوراخ‌های این سمت خب دوستان از روی سوراخ‌های این سمت خب اینجا رو نگاه کنید، کل سیم پره ها، کل سوراخ های این سمت پر شدن. دقت کنید دوستان، اولین سیم پره رو از بیرون به سمت داخل میبریم رد میکنیم و دومی سیم پره که میخوایم ببندیم از اون سمت سوراخ باید بیاد. یه جوری نشه که همه رو به سمت سوراخ از یه سمت فرو بکنید که تابگیرتون میگم خیلی سخت میشه. قانونش به این صورته. حالا دوباره ما میریم سراغ اون 6 سوراخ. تفاوتی نداره که میخواد اینوری بچرخونید یا اینوری بچرخونید. یکی از این سیم پره های ثابت رو انتخاب میکنید، دستون میگیرید. خب حالا روی این سیم پره شما قرارش میدید یا روی این سیم پره. حالا به چه صورت؟ اینجا رو نگاه کنید، این همون قسمت ایکسی شکل بود که بهتون گفتم دو تا سیم پره کنار هم دیگه هستن. خب و میخوان هم دیگه رو قطع کنن. 1 و 2 3 و 4 و 5 و 6 این میاد اینجا بسته میشه. خب دقت کنید دوستان، الان من اینجا یه دونه اشتباه دارم. حالا کننده ها میدونن من چه اشتباهی کردم. اشتباه هم اینجاست که الان این سیم پره باید از زیر این سیم پره رو عبور بکنه. به این نکته هم دقت کنید. حالا چرا از زیر اون سیم پره رو عبور کنه؟ بذارید اینو ببندم تا بهتون نشون بدم. این میاد از زیر این سیم پره رو عبور میکنه. خب تحت فشار وقتی شما همینا رو صفر میکنید این دو تا سیم پره به هم دیگه قفل میشن و همین که تنش همدیگه رو رفع میکنن، خب تنش زدایی میکنن به عبارتی، و همین که اجازه نمیدن که این سیم پره ها شل بشه. ولی اگه شما به سیستم قبلی این از روی این بخواد عبور بکنه مدام سیم پرهاتون شل میشه و تاپ برم داره. خب الان دوباره اینو میخوایم به این صورت. ببینید دوستان، اولی که مشخص شد به این صورت، ما بقیه رو در این جهت بستیم خلاف جهت عقربه ساعت. اونایی که دارن در جهت عقربه ساعت میرن، خب دیگه فاصله بین اونها باید 3 تا باشه. الان این یکیشه، 1 و 2 3. خب دوباره میاد روی چهارمی.
یا اینکه اگه بخوام راحت ترتون کنم، هر سیم پره رو به وسط این دوتا ببندید که میشه این. هر سیم پره بعدی رو از زیر این عبور میدید. این نکته خیلی مهمه. یه نکته خیلی مهم هست که توی بازارهای جهانی فقط رعایت میکنن. طوقه‌هایی که از سمت چین میاد یا از سمت بازار تهران منتاج میشه، این نکته رو به هیچ عنوان رعایت نمیکنن، که فقط ما تو دوچرخه‌های برند جهانی این نکته رو میبینیم، که این نکته رو پایان کلیپ بهت میگم. دوستان این نکته هایی که من دارم به شما میگم هیچ جای این نکته ها رو پیدا نمی‌کنید. دارم به صورت رایگان در اختیارتون میذارم. حالا به عنوان مثال من خودم میگم آقا این وظیفه است که دانسته هامون رو با همدیگه به اشتراک بذاریم، ولی کمترین لطفی که شما میتونید بکنید اینه که لایک کنید و از کانال خودتون حمایت بکنید که این کانال بیشتر دیده بشه و افراد بیشتری استفاده بکنن. خب 50% کار ما انجام دادیم. تمام سیم پره‌های این سمت بسته شدن. حال دقت کرده باشید یکی در میون سیم پره‌های اونور خالیه که برمیگردیم سراغ این قسمت توپی. این قسمت توپی نکته جالبش اینجاست که میخوام بگم فقط توی بازارهای روز جهانی دارن ازش صحبت میکنن. چند تا سیم پره من آماده کنم بهتون یه نکته‌ای رو بگم که برگاتون بریزه. فوق العاده خفن. خب تفاوتی نداره کدوم سوراخ رو میخوای اول انتخاب کنید. سوراخ ها رو به همین ترتیب دوستان دقیقاً مثل اون سمت سوراخ ها رو یکی در میون عبور میدید. نگاه کنید سوراخ ها یکی در میون سوراخ ها مشخصه، هر کدوم سیم پره رو عبور کردن. خب حالا یه سوال قشنگیش اینجاست، این سیم پره باید به کدوم یکی این سوراخ ها وصل شه؟ کی این نکته رو میدونه؟ خیلی دوست دارم واقعا کسایی که اینا رو میدونن و دارن کلیپ رو نگاه میکنن که اگه از اشتباهی بنده سر زد حتما تو کامنت اعلام کنن. خب اینو میخوای به کدوم ور ببندی؟ خب برای این یه دونه سیم پره رو انتخاب میکنین، تفاوتی نداره که هر کدوم از سیم پره ها باشه. شما میای از اون سمتش یک سیم پره انتخاب میکنیم. خب اینا نکنید دوستان خیلی واضحه الان، یعنی تمام نکته ها رو من توی این کلیپ دارم میگم، نبینم اشتباه بکنید. ببین یه سیم پره از این سمت رفته، خب یه سیم پره از این سمت رفته. اینا رو انتخاب میکنید به صورت ایکسی از کنار هم دیگه عبورش میدیم به اندازه فاصله 6 سوراخ. خب اینو میچرخونیم. حالا چند درجه است؟ حدودا میشه گفتش که به 90 درجه نمیرسه و این رو دور تا دور توقه میچرخونید. به این صورت دور تا دور توقه میچرخونیم. خب که اون سیم پرها همگی به هم دیگه برسن. ببینید 1 و 2 3 و 4 و 5 و 6. این اگه بخواد بیاد اینجا سیم پره از اون ور توقه میزنه بیرون و این سیم پره رو شما هیچ وقت نمیتونید صفر بکنید. خب و مجبور از اون هم سیم پره رو سنگ بگیرید. پس این اصول نیست. از اون طرف هم اینا به این نمیرسن، یعنی این اگه برسه بقیه‌شون دیگه نمیرسن. خب پس میای اینجا، این که شد این 1 و 2 3 و 4 و 5 6 این میشه. خب شما یه سیم پره میبر. این الان درست ترین حالت ممکنشه. خب دوتاشو میبندیم.
اون سیم پره که به عنوان یک و دو سه و چهار و پنج و شیش اینجا بسته میشه. خب حالا کاری شما به این سیم پره نداشتید، من دیگه نمیخواستم بازش کنم بذارمش کنار. شما این سیم پره ها رو میبینید که همشون قرار خلاف جهت عقربه ساعت نصب بشن. ببینید اونایی که از این سمت رفتن و از اون ور در اومدن، از این سمت رفتن و اون ور در اومدن، باید همشون به عبارتی موازی همدیگه باشن با فاصله 3 تا سرپره. مهم نیست که تو اون سرپره سیم پره وصل شده باشه یا نه. 1 2 3. این سیم پره بعدی که توی سوراخ بعدی اینه میاد اینجا نصب میشه. دوباره سیم پره بعدی. ببین دوستان، نیای این سیم پره رو یه دفعه قلم بندازی. خب اینو یه دفعه قلم بندازی به سیم پره بعدیشو بکن تو سوراخ بعدی. این اشتباه محضه. سیم پره رو خیلی با دقت حواستون باشه. یعنی بهتون توصیه میکنم که قبل از این کار برید یه چرت طولانی بزنید که با مغز باز، با ذهن باز بیاد سر این کار. خب دوباره 3 تا سوراخ. دوباره 3 تا سوراخ. دوباره این بعدی. سومین سوراخ. دوباره این یکی هم. این اینجا. اینم سومین سوراخ. خب حالا جالبش اینجاست. اون نکته‌ای که بهتون گفتم توی بازارهای جهانی رعایت میکنن شرکت‌های بزرگی مثل اسکات، جاینت و خیلی شرکت‌های دیگه براشون توی پره‌بندی واقعا اهمیت داره چیه؟ اینجا رو نگاه کنید. این ایکسی که من الان بستم باش چرخوندم گفتم کدوم سیم پره به کدوم سرپره میرسه. خب خیلی باید حواسم می بود که سیم پره که از این سمت رفته داخل و به اون سمت چرخیده با سیم پره‌ای که دوستان دقت کنید دارم واضح ترین حالت ممکن رو میگم، سیم پره‌ای که از این سوراخ رفته و به سمت داخل چرخیده باید سیم پره‌ای که از اون سوراخ به این سمت توپی اومده و به سمت داخل اومده باید موازی باشه. یه جوری نشه که این سیم پره از اینجا اومده رفته اینور، بعد سیم پره روبروش از اینجا اومده رفته اینور. بله تابگیری میشه ولی اصلا اصولی نیست، شدنیه. این سیم پره که محلشم به حالت ایکسی میشه خونم کدوم به کدوم میرسه. شما اگه جابجاش هم بکنید بازم میرسه، تفاوتی نداره. ولی خب نکنید این کارو بهتره، سوقتون خیلی قشنگ‌تر پره‌بندی میشه. حالا میریم سراغ بقیه کار. دوباره سوراخ‌های اون سمت هم به این حالت پر می‌کنیم. دوستانی که از این آموزش خوششون میاد توی کامنت ها بنویسن هر سوالی که دارن، و اگر هم پره‌بندی توقعی سایز بزرگتر رو نیاز دارید بهم بگید که آموزشش رو براتون بذارم. خب چقدر زیبا شد. خب ما اینجا یه دونه رو بستیم اینجا، درسته؟ بعدی رو میخوایم ببندیم. خب طبیعتا بعدی دیگه نیاز به شمردن نیست دیگه، هر سیم پره سوراخ هر سرپره‌ای که خالی بود رو میبندیم. فقط اینو باید اینجا ببندی؟ نه، نکته‌ای که بهتون گفتم ابتدای کلیپ، این میاد از زیر این اینا. نکنید دوستان این دوتا
امیدوارم که واضح باشه حال ویدیو. این دوتا که از زیر همدیگه رفتن، خب توی همدیگه به حالت ایکسی نکن، این از این رو رفته و اون زیر اومده، به حالت ایکسی گیر میکنن. برای این صرف کنید. اسم این آچارم 1000 بار گفتم، آچار پره. نرید این جنسه آشغال چینی بخرید که سرپراتون رو خراب کنه، مدام رد کنه. خب ما الان کامل پره بندی کردیم. خب هم این سمت هم اون سمت. حالا چجوری بریم سراغ تاپگیری؟ نگاه کنید دوستان، دیدی چه بندری میزنه؟ چجوری الان بریم سراغ تاپگیری؟ اینجا میندازیمش داخل دستگاه تاپگیری، خب و تاپگیریش میکنیم. ولی قبل از اینکه بندازم داخل دستگاه تاپگیری، چون واقعا وقت گیره، توصیه بهتون میکنم همه رو یه دور صفر کنید. همه رو یه دور صفر کنید تا جایی که سیمپرها دیگه جا نداشته باشن. شما اگه این کار رو انجام بدید 90% تاپگیری رو خودتون انجام دارید. ولی اگه این کار رو انجام ندید، یکی یکی شروع کنید، اینو صفر کنید، اینو صفر کنید، یک طوقتون تاپ برمی‌داره به این سمت و مهمتر از هم طوقتون کله میزنه و یه حالت بیزی شکل پیدا میکنه. پس شروع میکنیم با هم دیگه صفر کردن. من همه رو تا روی ابتدای رزوه صفر میکنم، یعنی 3 یا 4 دور میچرخونمشون. اینا تا ابتدای اون رزوه سرپره سیمپره صفر میکنم. خب نکن دوستان، کمترین تابو داره. خب که این تابگیری خیلی بهتره که اگه یه طرف رو صفر کنید و تاب خیلی شدیدتری ممکنه داخلش بیفته و فکر نکنید که این اتفاقا نمیفته، چون این طوقات تقریبا میشه گفت حلبن، هم این هم رده آلومینیومی هم رده بالا خیلی راحت داخلشون تاب میفته و کل قدرت ها سر سیمپره هاست. حالا یه سوال دیگه، ما این رو چجوری بفهمیم این وسطه؟ خب یعنی یه جوری نباشه که بندازیم بره لای دو شاخ و به یه طرف بچسبه، یه طرف انقدر فاصله داشته باشه، یه طرف انقدر. دوستان شما اگه تمام سیمپره رو با هم صفر کنید این مشکلات براتون به وجود نمیاد. ولی 1% اگه این طوقه شما این سیمپره ها رو زیاد صفر کرده باشی و این سیمپره این سمتی شل باشن، خب این طوقه میاد به این سمت و از یه طرف میگیره به دو شاخ یا به رام عقبتون میگیره. ولی توی این صورت شما اصلا هول نکنید، دست پاشه نشه، تمام سیمپرها این سمت رو 2 دور شل کنید و تمام این سیمپرها رو 1 دور یا 2 دور صفر کنید. انقدر این کار رو بکنید که این طوقه توی وسط این حالت ممکنه خودش به شکل بگیره و اینکه این اتفاق توی طوقه های عقب و توی طوقه های جلو تفاوت نداره، ممکنه که بیفته، مخصوصا واسه دوستانی که میخوان ابتدای شروع کارشونه. خب دوستان ما اینو گذاشتیم روی دستگاه تاپگیری. دقت کرده باشید ما اینجا 2 تا پیچ داریم. این پیچ ها رو شما اگه به هم دیگه فشار نکنید، طوقه داره به یه سمت برخورد میکنه. خب و این لبه‌ای که ما اینجا قرار دادیم که خود سازنده این دستگاه روش قرار داده، به خاطر کله زدن خود طوقه است. بریم با هم ببینیم چجوری باید تاپگیریش کرد. خب اینجا فاصله میگیره، اینجا میچسبه. دوستان اونجایی که میچسبه، خب شما باید سیمپرهای مخالفش رو باید 1 دور صفر کنید، 1 دور یا نیم دور، بستگی داره که چقدر رفته اون سمت. از اینجا خب تا این قسمت، یعنی تقریبا نصف طوقه اون سمت، نصفش این سمته. ما این سمتی ها رو یکی یکی صفر میکنیم.
یک دور. بیشتر سفت نکنید چون الان تمامی سیم پره‌ها شله. دقت کنید الان به مراتب کمتر شد. وقتی کمتر شد این اتفاق، این پیچ ها رو باز دوباره نزدیکتر میکنیم که تای بیشتری بتونیم ازش بگیریم. ما فرض کن اینجا دوچرخت رو بستی. دوستان انگشتتون رو بگیرید کنار توقه و توقه رو بچرخونید. اون جایی که انگشتتون داره نزدیک میشه جهت مخالفش رو یا سفت کنید یا شل کنید که اونم به مهارت شما بستگی داره. این قسمت تاپگیری فکر نکن تو جلسه اول قراره استاد بشید. دقت کنید توقه به هیچ عنوان کله نمیزنه دوستان. اینجا مشخصه. این که توقه کله نمیزنه ما شروع میکنیم همه رو با هم دیگه یک دور صفر کردن. هم این سمت هم سمت چپ و هم سمت راست رو یک دور صفر میکنیم. تمامی سیم پره‌های شل رو می‌تونید با دستتون صفر کنید. خب دوباره شروع میکنیم از هر کدوم یک سمت رو صفر میکنیم. هر دو طرف چپ و راست یک دور. دوستان تمامی سایزهای دوچرخه همینن. سختش نکنید الکی واسه خودتون بگید آی من تاپگیری بلد نیستم. خدا نکنه میرید داخل سفر میمونید و مشکل میخورید. سعی کنید قبل سفر چند بار تمرین کنید. با این حال من همیشه آیدی تلگرامم رو داخل دیسکریپشن براتون می‌نویسم. سوالی چیز داشتید میتونید داخل تلگرام فیلم و عکس بفرستید من ببینم بهتون بگم ایراد کارتون کجاست. خب حالا یه بار دیگه میچرخونیمش. دقت کنید دوستان تمامی سیم پهره ها رو با هم صفر کردیم. دستمون رو نزدیکتر میگیریم. نگاه کنید یه ذره خیلی کم داره. به خاطر اینکه داخل دوربین نشون داده بشه من با پیچ نشون میدم. نگاه کنید صدا رو. یه تیکه داره میخوره. دقیقاً یه تیکه است. از نقطه ابتدایی شروعش رو میگیرید تا نقطه انتهایی میشه اینجا. خب این سمت توقه داره میگیره پس این سمت رو شما با سیم پره‌ها رو صفر کنید. یک دور. دقت کنید خیلی کمتر شد. دوباره به این صورت این سمتی ها رو صفر میکنیم یک دور. نکنید چقدر بهتر شد. حتما نباید صفر کنید. گاهی اوقات باید پیش رو شل کنید.
حالا این سمتی ها از این سمت طوقه فاصله دارن. خب ما باید چیکار کنیم؟ باید این سمت پیچاش رو سفت کنیم که طوقه رو بکشونه به سمت خودش. یعنی به عبارت طوقه رو بکشونه به اون سمت. خب مثلا این سمتی ها رو شل میکنیم. اینجا دیگه یک دور نیست دوستان عزیز، نیم دور یا حتی ربع دور. به قول آلمانیا فیتل. خب دوستان می‌بینید که تابگیری این طوقه هم به حداقل رسید. ولی در نظر داشته باشید طوقه های دوچرخه بچگونه عمدتاً وقتی میخوان لاستیک ها رو در بیارن و لاستیک نامرغوب باشه، علاوه بر اینکه لاستیک ایرانی باشه مثل یاسا، به شدت سفت و داخل طوقه در نمیاد و دوستان مجبور میشن که فشار بیش از اندازه به طوقه وارد بکنن که این طوقه ها لبه هاشون کج میشه. اگه داخل تابگیری حس کردی که اون لبه ها داره به دستت برخورد میکنه، دیگه برات اهمیتی نداشته باشه و همون جوری که هست نصبش کن تا بره. دوستان تا ویدیوی بعدی بدرود.